دوستان عزیز، سلام و درود. حالا قریب که دلی شب است و ما در خانه مادر عزیز مشورت بانا هستیم و سبب وقت و ساعت رو اینجا تاکید کردیم من این است که واقعا هم مادر بدون ساعت، بدون تقویم، بدون که وقت و عمرشون با کجا رسید بسنجد، بی برکش، بی دریغ عمرشون به ما میبخشد و مادر عزیز هم هرچند من و برادر عزیزم احسان جان با گرفتاری های اجتماعی خودم رو خیلی دیر رسیدیم به تبریکشان، چون یادتان هست که چند روز پیش زادروز داشتم، روزشان دراز بود و ما با هر بهانه با هر رو خیلی دیر رسیدیم به خونشان و بینید باز هم دیر نشسته است. اما مادر با وجود آنه که از زندگی تلخ و شیرینی بسیار دیدن، رنج از اون زیاد دیدن، اما به خاطر فرزندشان طاقت کرده هنوز هم با ما نشسته است در دلش. ساعت خانه ما خوابیده است، مادرم بی ساعت، مادرم بی تقویم، سرحسابی همه تامش میداند، از رهی رفتن و باز آمدنی خورشید گذری روز و شبش میداند، از رقم‌های پریشانی اون، از حسابی همه سود و زیان روزی میداد مرا میداند، ذاتن و فلسفه زندگی را میداند که برای دیگران زیستن است، بی ساعت، بی تقویم. همچون موهای سرش روزی او اسپید است، و دلش عقربکی امید است. ساعتی مادر من خورشید است، ساعتی مادری، ساعتی مثل این که از مادران، مثل این که از بانوان خورشید است، از روی آفتاب کار میکنند. آنها مخصوص تقویم ندارند، مخصوص زود به ساعت نگاه هم نمیکنند، چون که عمر این که است، نور چشم این که است، صرفه فرزندان، صرفه هنر، صرفه گلدوزی. اشتباهی که من در تبریکات زادروزشان ذکر کرده بودم، نور چشمشان برای زیبا کردن زندگی ما، زیبا کردن یک مطاب صرف می شود که یک کس وجود ذوقی دیگری برد. همین است میباید و با یک غزل نو تازه که هنوز در هیچ جا انتشار نکردم، مادر عزیز با زادروزشان. زادروز مادر هر روز است، هرچند شاید بعضی ها بگویند که زادروزشان گذشت، اما زادروز مادر هر روز است، مخصوصا اگر زادروز در بهار باشد، چون بهار زاده است مادر. اصلا مادر زاده بود دختری بهار گوییم، مادر خود رمزی بهار گوییم، اشتباه نمیشود. زادروز مبارک بود، از اون خودم، از اون اهل خانواده، از اون نگیرچه شیرین خود شما خرجیده به دیدار میرسد، از اون من احسان جان و فرزندشان، از اون مادری بزرگواری احسان جان که برادر عزیز برای ما تربیت کرد تا به این روز رساندن. شما تبریک از اون مادر خودم و همین غزل با نام سرسخن عشق. سرسخن عشق، اصل عشق، محک عشق و محور عشق مادر هست، مادر بود و مادر میماند. اولین سرسخن عشق همین مادر بود، اولین سرسخن عشق همین مادر بود، سبب دل زدن عشق همین مادر بود. اولین شعر محبت سر گهواره سرود، شاعری انجمن عشق همین مادر بود. به حضورش دل ما سخت زمستانی بود، به حضورش دل ما سخت زمستانی بود، باغبان چمن عشق همین مادر بود. مادر از چار طرف سوی وطن میخواند، عین حب الوطن عشق همین مادر بود. گرچه ننوشت کلامی و کتابی و سند، گرچه ننوشت کتابی و کلامی و سند، کاشف علم و فن عشق همین مادر بود. اولی عشق شدم مهر به مهر پاکش، اولی عشق شدم مهر به مهر پاکش، خوشنویسی کهن عشق همین مادر بود، همین مادر بود.